باب وجوب بر الوالدین برین کان او فاجرین. بر پدر و مادر، نیکی به پدر و مادر واجبه، ولو پدر و مادر چیه؟ شرابیه. پدر و مادر اصلا زناکارن، نستجیر بالله، بی نمازن، اصلا بله فاسق، حتی کافر، یهودیه پدر و مادر. نیکی کردن به اونها، مؤدب بودن نسبت به اونها، احترام کردن اونها واجبه. خب خدمت مولا حضرت امام رضا علیه السلام عرض کردم ادعو لوالدی اذا کانا لا یعرفان الحق. پدر و مادر من اگر شیعه نباشند، پیرو 12 امام علیهم السلام نباشند، اجازه هست من برای اونا دعا بکنم؟ مولا حضرت امام رضا علیه السلام فرمودن که این مذهب چیه؟ مذهب صله رحمه، مذهب احسانه، نه مذهب سنگدلی، نه مذهب این که بله آدم قطع رحم بکند و سنگدل باشد. نه، فرمودن دعا بکن پدر و مادرت ولو شیعه نباشد، برایشان دعا بکن، ادعو لهما، برای اونا دعا بکن و تصدق عنهما، از طرف اونا صدقه هم بده. و نیت اونها پدر و مادر رو سنی، بله شیعه اصلا یهودی فلان، بله کافر رفته ایتیست شده، برایشان دعا بکن و از طرف اونا صدقه هم بده. و این کان حیین لا یعرفان الحق فدارهما فإن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قال ان الله بعثنی بالرحمة لا بالعقوق. اگر پدر و مادر شما زنده هستند، شیعه نیستن یا مسلمان نیستن، بله فدارهما، با اونها به بهترین وجه برخورد بکن، نیکی بکن. بله رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود که خداوند متعال مرا با رحمت نازل کرده، برای مهربانی نازل کرده، نه برای چی؟ برای اذیت و آزار و بله بدی کردن. جابر میگوید که یک شنیدم که یک کسی خدمت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کردند ان لی ابوین مخالفین فقال برهما کما تبر المسلمین ممن یتولانا. پدر و مادر من چیه؟ پدر و مادر من شیعه نیستن، چیکار بکنم؟ فرمود که بله همونطوری که شما بله شیعیان نسبت به شیعیان ما نیکی میکنید، همونطور به اونام نیکی بکنید. همونطور گویا این اصلا اینا شیعه بودن، همچین به اونام. بله مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند ثلاث لم یجعل الله لاحد فیهن رخصه. سه امر است که خداوند متعال برای هیچ کسی در آن عذری باقی نگذاشته. اداء الامانت الی البر والفاجر. ادای امانت، اون صاحب مال چه آدم شرابیه، بی نمازه، امانتش رو باید برگردانی، چه آدم خوبه، فرقی نمیکنه. والوفاء بالعهد للبر والفاجر. و اگر وعده کردی برای یک کسی قول دادی، حالا اون کسی قول دادی، حالا چه آدم خوبه بده فرقی نمیکنه، باید به وعدت عمل بکنی. و بر الوالدین برین کان او فاجرین. بله و نیکی کردن به پدر و مادر، چه پدر و مادر آدم خوب باشه، آدم بد باشه. خب حالا که آدم به پدر و مادر باید نیکی بکند، در بین پدر و مادر حق مادر بزرگتره، حق مادر عظیمتره، حق مادر از پدر بزرگتره، با او آدم باید کمی زیادتر نیکی بکنه نسبت به مادر. خب حضرت امام جعفر صادق علیه السلام میفرمایند که یک کسی آمد خدمت نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم، عرض کرد که من به چه کسی نیکی بکنم، به چه کسی نیکی بکنم؟ حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمود به مادرت. اون شخص گفت خب بعد از مادرم به چه کسی نیکی بکنم؟ فرمود به مادرت. باز گفت بعد از مادرم به چه کسی نیکی بکنم؟ فرمود که به مادرت. بعد اون شخص گفت که بعد از مادرم به چه کسی نیکی بکنم؟ در مرتبه چهارم وقتی که گفت فرمود به پدرت. اینقدر اهمیت دارد نیکی کردن به مادر بیشتر از پدر. خب بله یک کسی میگوید بله که من نصرانی بودم، مسیحی بودم، آمدم مسلمان شدم، شیعه شدم، از اصحاب امام جعفر صادق علیه السلام شدم، پدر و مادر من شیعه نشدن، اون همون نصرانی مسیحی ماندن.
من عرض کردم خدمت حضرت امام جعفر صادق علیه السلام که من نصرانی بودم، مسلمان شدم، شیعه شدم، خاک در شما شدم، شاکر شما شدم، اما پدر و مادر من هنوز چیه؟ نصرانی یعنی نه. و مادر من اصلا نابینا شده. مادر من نابینا هست. من با اینا یک جا غذا بخورم، در یک ظرف غذا بخورم، چیکار بکنم؟ فرمود که آیا اونا گوشت خنزیر میخورن؟ من عرض کردم نه، پدر مادر خانه گوشت خنزیر نمیخوره کسی. و حتی به گوشت خنزیر دستم نمیزنه، بدشان میاد. فرمود پس ایرادی نداره. ایرادی نداره، با اونا غذا بخور در یک ظرف. فرمود فانظر امك فبرها فاذا ماتت فلا تكلها الى غيرك. امام جعفر صادق علیه السلام به این یاور خود فرمود، به این از صحابی خود فرمود که اما مادرت نسبت به اون بسیار مهربان باش، بسیار مهربان باش. و اگر مرد از دنیا رفت دیگر کارایش خودت انجام بده، به کسی دیگر نگذاری که او برات دفن بکنه، خودت انجام بده. خب این مسلمان شیعه رفت در خانه دیگر خدمت پدر و مادر را بیشتر انجام داد از سابق، خصوصا نیکی به مادرش را بیشتر انجام داد. خب وقتی که رفت این مادرش بله ایران ماند، این چه خبر، این پسرم خیلی مهربان شده. پرسید چرا اینقدر تو خوب شدی، رویت خیلی بهتر شده نسبت به سابق. گفت که من مولای امام جعفر صادق علیه السلام امر کرده که من شما را خدمت بکنم، نیکی بکنم. بله مادرش که این را شنید گفت ماشاءالله این امام جعفر صادق علیه السلام که گفت فرزند پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم، امام برحق. این را شنید باز سوال کرد، دیگر باز یاد گرفت. خب بالاخره این مادرش مسلمان شد. مادرش وقتی که شنید که امام جعفر صادق علیه السلام اینقدر آقا هستن، اینقدر مهربانن، فهمید که این مذهب حق، دین حق و اصلا شیعه شد. یک کسی آمد، مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام میفرماند یک کسی آمد خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و پرسید درباره نیکی کردن به پدر و مادر. نیکی کردن به پدر و مادر این حکم اسلام. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند، 3 مرتبه فرمودند ابرر امک ابرر امک ابرر امک. نسبت به مادرت نیکی بکن، نسبت به مادرت نیکی بکن، نسبت به مادرت نیکی بکن. بعد فرمود ابرر اباک ابرر اباک ابرر اباک. بعد فرمود نسبت به پدرت نیکی کن، نسبت به پدرت نیکی کن، نسبت به پدرت. 3 مرتبه هر کدامش را فرمود، اما آغاز از کی کرد؟ و بدأ امام جعفر صادق علیه السلام فرمود و بدأ بالام قبل الاب. حق مادر را حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم اول ذکر فرمودند. خیلی خوب. مولای عالم، سید عالم، حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام می‌فرماید که حضرت موسی بن عمران علیه السلام عرض کرد پیش خدای خودش یا رب اوصنی، ای خدای من به من اندرز بده، به من پند بده، مرا راهنمایی بکن. خداوند متعال فرمود اوصیک بک 3 مرات. خداوند متعال فرمود که اندرز من به تو اینه، راهنمایی من به تو اینه و نصیحت من به تو اینه. 3 مرتبه خدا این را فرمود. بله چیه؟ فرمود اوصیک به امک مرتین. خدا فرمود 2 مرتبه فرمود که من تو را میگویم که نسبت به مادرت، حق مادرت را باید بزرگ بداری، حق مادرت را باید عظیم بشماری، مادرت را باید نیکی کنی، خدمت کنی. باز حضرت موسی علیه السلام عرض کرد که پروردگار باز مرا اندرز بده. بله. بعد خداوند متعال به او گفت که نسبت به پدرت نیکی بکن. پدر را 1 بار گفت، مادر را 2 بار گفت. و خاطر اینه که بله مادر 2 قسمت نیکی مال مادره، 1 قسمت مال پدره. امام علیه السلام این را فرمود. خب پس این چیه عزیزان من؟ این حق پدر و مادر هست، هم در زندگی آدم و هم بعد از این که پدر و مادر از دنیا رفتند.